الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام أتمان الأكملان على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران و خواهران بزرگوار، بارک الله فیکم. ما تا امروز در مسائل زیاد و گوناگون صحبت کردیم و پیش از این حلقه ما در موضوع بیان کفر اصغر بود. نمودهای کفر را که کفر اکبر و اصغر است و نمودهای کفر اکبر و اینچنین پیدایش آنها و البته بیان کفر اصغر را به شما ذکر کردیم و با همین دو نمود کفر که کفر اکبر و نمودهای آن و کفر اصغر و مثالهای آن به شما بیان و توضیح کرده شد و حالا در این حلقه باشد به شما باقی مانده از مسئله هایی که تعلق به کفر هست بیان می نماییم. بارک الله فیکم. هر آن چیزی که به شما ذکر کردیم از عقیده اهل سنت و الجماعت با گفته علمای اهل سنت و الجماعت با دلیل و حجت بود که خود شما از اون آگاه گشتید و باید بدانید که کفر نوعها و نمودهای خود را دارد. میگویند کفر، کافر، تکفیر، هر یک این کلمه معنای خود را دارد. کفر چی معنی دارد؟ کفر یک عملی کفری. کفر به چی گفته می شود؟ کفر به یک عملی کفری کفر نامیده می شود. کفر یک اسم است نسبت یک عمل، اسم است به یک عمل که این عمل قولی هست یا قلبی هست یا که جسمی هست، که این عمل وقتی که عملی کفری شد این عمل را کفر گفته می شود. اما کافر کیست؟ کافر این صاحب عمل است، کسی که همون عملی کفری را به انجام آورد این را کافر گفته می شود. البته بعد از قائم شدن حجت یا که توفیر شروط، به جا آمدن شرط های تکفیر کردن و انتفاع الموانع، نیز شدن منع کنندگان تکفیر که بعد از کمی به شما بیان میکنیم. پس کافر کیست؟ کافر این انسان است که عملی کفر را انجام میدهد و بعد از این کافر می شود. این را کافر گفته می شود. یعنی کافر نسبت عمل کننده، نسبت یک فاعل، کفر نسبت عمل است. کفر اسم عمل است. کافر این یک لقب بعد از انجام دادن کفر به یک انسان یا صاحب فعل و عمل نام داده می شود. و این چنین ما کلمه تکفیر داریم. تکفیر چیست و چی معنی دارد؟ تکفیر حکم کفر را که کسی به جا می آورد این را تکفیر گفته می شود. تکفیر یعنی کسی را کافر گفتن. یک کسی دیگر را تکفیر می کند. برای همین بعضی ها میگن که تکفیری، این انسانی چی است؟ تکفیری است. تکفیری یعنی دیگر انسان ها را کافر می نامد. تکفیر کردن یعنی کافر شماریدن، کافر دانستنی یک انسان معین، این را تکفیر میگن. پس ببینید فهمیدن این کلمه ها البته مهم است که وقتی که انسان این کلمه ها را معنیش را نفهمید سبب می شود که فتنه فساد به وجود آید. فهمیدن معنای این کلمه ها به ما می آموزاند که هر یک کلمه را ما باید در جای خودش استفاده بریم. کفر،
نسبت عمل، کافر نسبت انسان، تکفیر نسبت یک انسانی که حکم کننده است حکم دیگران را میکند. یا که تکفیر این حکم است، حکمی کافر شماریدنی دیگری. پس این یکی از تقسیمات مسئله که تعلق به کفر داشت. چرا این تقسیمات را به شما بیان کردیم؟ چرا که علما رحمهم الله وقتی که حکم میکنند در حالت حکمشان یکی از این کلمه ها را دو تای اولش را کفر یا که کافر را استفاده میبرند. لیکن اکثر علما کلمه کفر را استفاده میبرند، میگند هذا العمل کفر، این عملی که انسان انجام داد این عمل کفر است، اما صاحب عمل را به حجت، به یگان اثبات و ثابت شدنی یا که زود کافر نمیگویند، اما عمل را کافر میگویند. وقتی که به علمای اهل سنت و الجماعت به سخنهای اونها، به کتابهای نوشته اونها در مسئله تکفیر، ایمان، کفر نظر میکنید، میبینید که میگن که این عمل کفر است، اما صاحب این عمل، صاحب عمل کفر، یک انسان عمل کفر را انجام داد، عملش کفر است، اما صاحبش ما زود یک و یک باره کافر گفته نمیتوانیم، چرا که حالتهای معین دارد. شاید که موانع کفر وجود داشته باشد و انسان شاید که جاهل باشد، البته که جهل همیشه عذر نیست، لیکن در بعضی حالتهایی که عذر است، و یا که اکراه شده باشد، مکره باشد، کسی اون را مجبور کرده باشد، در این حالت گرچنده که عمل کفری را انجام داده باشد هم کافر نمی شود. پس وقتی که علما میگن که این عمل کفر است، یعنی معنیش این است که این عملی که انسان انجام میدهد عملی کفری است، حکم به عمل است نه به انسان. اما وقتی که گفتن که این صاحب این عمل کافر است، حکم البته به انسان می رود، اما این حکم هم به دو قسم تقسیم شد، حکم مطلق و مقید. پس فهمیدید که کفر به عمل تعلق دارد، کافر به انسان تعلق دارد، و تکفیر این یک حکمی هست که نسبت انسانی کافر گذاشته می شود. یعنی انسان کافر گوینده را تکفیر کننده گفته می شود و تکفیر این حکمی کافر شماریدنی کافران است. و این چنین کفر یا که کافر شماریدن به دو قسم تقسیم می شود، کفر مطلق و کفر مقید. کفر مطلق و کفر مقید یعنی وقتی که یک عمل کفر را شما میگید که کسی که این عمل را انجام میدهد کافر هست، میگویید این عملی مطلق است، یعنی مطلقاً گفته شد که فرق ندارد، کسی نباشد وقتی که این عمل را انجام میدهد کافر میشود. اما اگر یک نفر همون عملی کفری را انجام داد، شما یک و یک بار زود کفر عین داده نمیتوانید، چرا که شما پیش از این که کسی را کفر عین بدید باید توفر شروط، شرط ها را نظر کنید که آیا وجود دارد یا ندارد، شرط کافر شدنش هست یا نیست. اگر شرط وجود داشته باشد به زینه دوم می آید، میبینید که آیا من کننده های تکفیر وجود دارد یا ندارد. وقتی که وجود داشته باشد ما هیچ کس را کافر گفته نمیتونیم، اگر وجود نداشته باشد ما در این حالت کافر مینامیم، که البته شروط تکفیر و انتفاع الموانع میاد. یعنی فرق بین کفر مطلق و عموم و کفر مقید وجود دارد، کفر عین و کفر مطلق. یعنی گفتن این که این عمل کفر است این هم کفر مطلق است، یا که گفتن این که کسی که این عمل را انجام داد کافر می شود، این کفر مطلق است. اما کفر عین یعنی کفر معین، یک شخص تو فلانی تو کافر هستی گفتن، این سخن حجت می خواهد، این سخن یعنی این حکم و این تکفیری که انسان یک کسی معین را کافر می شمارد باید بعد از بجا آمدن شرط های تکفیر و بعد از نابود شدن من کنندگان
کفر یا که تکفیر ذکر کرده شود. بارک الله فیکم. این بود در مسئله تکفیر که کلمه کفر، کافر، تکفیر و کفر مطلق و کفر معین که به شما ذکر کردیم. و البته بارک الله فیکم در مسئله کفر علمای اهل سنت و الجماعت احتیاط گرفتند، احتیاط کردند و منهج اهل سنت و الجماعت هم این است که باید انسان ها در کافر کردن مسلمان ها، در کافر دانستن یا که حکم به تکفیر کردن یک مسلمان باید احتیاط کنند. اما معنای این سخن این نیست که ما کلمه کفر و کافر را یا کلمه مرتد را از اسلام و از قرآن و از سنت بیرون کنیم و نابود بکنیم. خیلی که امروز مرجعه ها کلمه کفر را قریب که نابود کردند، کلمه کفر را گویا که قریب استفاده هم نمیبرند، کلمه کافر عین را قریب که استفاده هم نمیبرند، کلمه مرتد را از استفاده بردنش میترسند. این منهج مرجعه ها است. البته در منهج اهل سنت و الجماعت کفر و کافر مطلق و کافر معین وجود دارد. هر یکیش در مکان خودش بعد از علم و بعد از تحقیق و بعد از ثابت شدن استفاده کرده می شود. و این چونین کلمه ردة یا که مرتد و کلمه نفاق و فسق، همه این کلمه ها در جای خودش استفاده کرده می شود. معنای احتیاط کردن این نیست که این کلمه ها را ما به تمام ترک کنیم. استفاده بردن کلمه کافر، کلمه مرتد، این کلمه ها را ما به تمام نابود بکنیم. معنای احتیاط این نیست. معنای احتیاط این است که این کلمه ها را در جای خودش با علمانه و با فهم و با وجود آوردن و استفاده بردن شرط هایش و بعد از نابود شدن موانع و منع کنندگانش استفاده بریم. یعنی جاهلانه کسی را مرتد نگوید، جاهلانه و به علمانه کسی را کافر نگوید. اما وقتی که توفر و شروط شد، شروط های کافر گفتن به جا آمد و این چنین منع کننده های کفر نابود شد، هیچ منع کننده نیست. در این حالت کافر گفتن کسی یا که مرتد گفتن کسی واجب می شود. کسی را در این حالت کافر نگوید، کافر می شود. که البته من لم یکفر الکفر فهو کافر، هر کسی کافر را کافر نمیگوید کافر می شود. این ظاهرا نیست، معنی شرح دارد. در این مسئله انشاءالله در صحبت های آینده سخن خواهیم کرد، خاص در همین قاعده. یعنی این قاعده با ظاهرش گرفته استفاده کرده نمی شود که ظاهر این را تنها مذهب خوارج می گیرد و تفصیلش را اهل سنت و الجماعت می گیرد، شرح و توضیح می دهد. اما مرجع اصلا این قاعده را استفاده هم نمی برد و قبول هم ندارد. پس بارک الله فیکم، این در مسئله کفر بود. و البته کفر از جهت های دیگرش باز به قسمت های گوناگون تقسیم خواهد شد. و اگر نظر بکنیم کفر این چونین تقسیم می شود به کفر اصلی. کفر اصلی به مانند کفر اهل کتاب، نصارا و یهود و غیر از این دیگر کفرها. و این چنین کفر ردة که به سبب ردة به وجود می آید، یعنی مرتد شدن. این کفر ردة از کفر اصلی فرقش این است که کفر اصلی یک کسی است که اهل کتاب است، یهود است یا نصارا است، اما به اسلام هیچ ندر آمده است. کفر ردة کفر است که یک انسان در اسلام بود اما اسلام را ترک کرد، به کفر اصل بازگشت یا ناقض از نواقض اسلام را به جا آورد، این مرتد شد. یعنی کسی که در اسلام بود و اسلام را ترک کرد، در این حالت این را میگویند کفر ردة و این انسان را میگن مرتد. این نمود کفر ردة است، صاحبش مرتد است. و سومین نمود کفر نفاق. کفر نفاق، سه نمود کفر داریم: کفر
اصلی کفر ردة و کفر نفاق. کفر ردة و کفر نفاق به امت اسلام تعلق دارد. کسی که مسلمان شده است یا به سبب ترک کردن اسلام مرتد می شود، کافر می شود، یا به سبب نواقض از نواقض اسلام کافر می شود یا مرتد می شود. مرتد یعنی دین را رد می کند، ترک می کند، که البته در این مسئله مرتد یا که حکم الرده و احکامه در حلقه آینده سخن خواهیم کرد. نفاق هم به مسلمان ها تعلق دارد، یعنی کسی که مسلمان می شود اما در دلش کفر باقی می ماند، که نفاق اصلی. این چنین نفاق طارئ یعنی نفاق بعد آینده هست که یک انسان مسلمان حقیقی می شود لیکن آهسته آهسته به نفاق داخل می شود و نفاق به انسان داخل می شود تا این درجه که انسان را به کفر می برد. سه نمود کفر داریم چه خیلی که به شما بیان کردیم. یک نمودش به کفر اصلی تعلق دارد، به مسلمان ها تعلق ندارد. دو نمود کفر، کفر ردة و کفر نفاق، به امت اسلام تعلق دارد که بعد از اسلام بیرون شدن یا از اسلام بیرون شدن را این را کفر نفاق یا که کفر ردة میگویند. بارک الله فیکم. اما کفر اصلی باز به چند نمود تقسیم می شود، یا که علما میگن به دو نمود تقسیم می شود. کفر اصلی به دو نمود تقسیم می شود. کافران محارب، کافر اصلی به دو نمود تقسیم می شود. کافران محارب یعنی کافرانی که به مسلمان ها می جنگند، محارب حرب دارند، مسلمان ها را به قتل می رسانند، اینها محارب گفته می شود. اسم این نمود کافران کافران محارب. و دومین نمود کافران، کافران معاهد، یعنی کافرانی که به مسلمان ها عهد و پیمان دارند. و این نمود کافران به سه نمود تقسیم میشند. کافران مستأمن یا که کافرانی که امان دارند در نزد مسلمان ها. اولا کافر ذمی، کافری که ذمی هست یعنی در زیر دولت اسلامی زندگی می کند و جزیه می دهد، یک پول معین می دهد، زندگی می کند، آزاد است. و البته شرط و شروط های عمری وجود دارد، خیلی که ابن القیم الجوزی در کتاب احکام اهل ذمه ذکر کرده. و دومین نمود این هدنه است، کافرایی که هدنه بین دولت اسلامی یعنی دولت خلیفه اسلامی و بین کافرایی که هدنه شده است. هدنه یعنی عقد و پیمان شده است که ما در یک مدت معین با همدیگر جنگ نمی کنیم، اینها معاهد است، عهد شده است. و سومش کافری مستأمن یا که امان، کافری که به دولت مسلمان ها با امان داخل شده است، با امن داخل شده است. پس این نمودهای کافر است که هر یک این نمود کافرها احکام خودی خاص خود را دارد. و البته کافر معاهد که کافر ذمی، کافر هدنه و کافر امان داده شده، کافر مستأمن هست، اینها را کشتن، اینها را به قتل رسانیدن، اینها را غارت کردن، مال خون اینها را حلال دانستن، این البته حرام است و جایز نیست و در این مسئله حدیث های زیادی آمده است. اما در مسئله کفار محارب البته در این مسئله معروف است که خون و مال و دیگه همه باقی مانده چیزهاش حلال است، که در این مسئله البته باید به تفصیل در جایهای خودش صحبت خواهیم کرد. اما مقصد ما حالا فهمیدن نمودهای کافر و نمودهای کفر و تقسیمات کفر است. پس این بود در مسئله کفر. ببینید کفر، کافر، تکفیر. کفر به عمل تعلق دارد، کافر به صاحب عمل تعلق دارد، تکفیر این حکم است که به صاحب عمل کننده کفر یک کسی دیگر تکفیر میکند. و دیگر تقسیمات این که کفر به سه نمود تقسیم شود: کفر اصلی، کفر ردة و کفر نفاق. و این چنین کفر اصلی به دو نمود تقسیم می شود: کفر محارب و کفر معاهد. و معاهد کافران به سه نمود: ذمی و هدنه، اهل هدنه و اهل امان داده شده. و البته این نمودی کافران است. بارک الله فیکم.
پس از این سخنها فهمیده می شود که مسئله کفر به نهایت مسئله یک مهمات مسائل اعتقادی هست و برای همین است که در تمام کتاب‌های عقیدوی این مسئله ذکر شده است و علما شرح و توضیح دادند. چرا که وقتی که کسی کفر را نآموخت، یعنی شکست اسلام را نآموخت، کدام عمل کفر است و کدام عمل کفر نیست، وقتی که این عمل ها را ندانست شاید کافر شود و خودش بیخبر ماند. اولا این چیز. و دوما چیزی دیگر این است که مسئله دیگر این است که کسی که مسئله کفر و کافران را نآموخت، کافر و مسلمان را از همدیگر جدا کرده نمیتواند. وقتی که کافر و مسلمان را از همدیگر جدا نکرد، ولا و برا به عمل نمی آید. و عمل کردن به ولا و برا، ولا یعنی دوست داشتن مؤمنان و نصرت دادن اونها، برا بد دیدن کافران و بیزاری جستن از اونها، عمل کردن به این دو چیز این واجب است، واجبی شرعی اعتقادی است. وقتی که شما کافر را نشناختید، چگونه به اون برا میکنید؟ چگونه از اون بیزاری میجویید؟ چگونه به اون دشمنی میکنید؟ پس باید این مسائل فهمیده شود و درست و صحیح در جایش استفاده کرده شود. و البته عقیده اهل سنت و الجماعت این است که تکفیر کردن وجود دارد. تکفیر کردن وجود دارد. باب تکفیر وجود دارد. خیلی که علما در مسائل اعتقادی گفتند کسی که این عمل را انجام داد کافر شده است یا کافر می شود، یا بعضشون کفر عین هم بر دیگر انسان ها دادند، لیکن به شرط این است که باید شروط های تکفیر کردن به جا آید و من کننده های تکفیر نابود شود، پیش شما را هیچ چیز نگیرد. که البته ما شروط تکفیر و موانع تکفیر که من کننده های تکفیر 4 چیز است به شما البته ذکر خواهیم کرد. پس علما میگویند تکفیر کردن حق کیست؟ یک مسئله دیگر اینجاست که کی میتواند کسی دیگر را کافر بگوید؟ آیا تنها علما به کفر گفتنی کسی حق دارند یا که همه حق دارند؟ البته برادران و خواهران عزیزم، این مسئله بی نهایت بزرگ است. امروز به خاطر همین مسئله چقدر اختلاف در بین امت اسلام به وجود آمده است. یک گروه دیگر را تکفیری میخوانند، خوارج میخوانند، و گروه دیگر را باز به دیگر لقب‌ها و تکفیر و به کفر می اندازند. سببش همه اش از استفاده کردن کفر است یا درست استفاده نکردن کلمه کافر است. وقتی که انسان جاهلانه و به علمانه می آید این کلمه را استفاده می کند، این چنین فتنه ها به وجود می آید. و این چنین مرجعه هایی که می خواهند استفاده این کلمه را از بین امت اسلام بردارند، این یک خطا و یک غلطی بزرگی است. البته کافر کردن وجود دارد، لیکن با شرطش و با قاعده ها و ضوابط خودش و در جای خودش. پس کی حق تکفیر کردن دارد؟ علما میگن حق تکفیر کردن در مسائل خفی و در مسائلی که آشکار است یا خفی است، یعنی مسائلی که پنهان است هر کس فهمیده نمیتونه، این حق علما است. یعنی در بعض مسئله ها یا که در مسئله های خفی و در مسئله هایی که همه این مسئله را فهمیده نمیتواند، انسان های عادی حق تکفیر کردن ندارند. حق تکفیر کردن ندارند، یعنی حق کافر گفتن دیگر کس را ندارند. وقتی که این مسئله یک خفی هست، خفی یعنی مسئله نازک هست، مسئله هست که همه فهمیده نمیتواند، مسئله هست که انسان عادی، یک انسانی که یک مسلمان عادی هست، تاجر است، یک راننده هست، یک انسانی که معمولا مثل دیگر انسان‌های عادی زندگی میکند، این انسان این مسئله را نمیفهمد، کافر کرده در این مسئله نمیتواند و برای وی کافر کردن واجب هم نیست در این مسئله وقتی که نمیتواند. پس در این حالت تنها علما حق دارند که در این قسم و در این نمود و در این حالت تنها علما حق تکفیر دارند، یعنی در مسئله های نازک و در مسئله هایی که غیر از علما دیگران فهمیده نمیتوانند.
این حق تکفیر حق علما هست. اما دویم نمود تکفیر کردن تکفیری که در مسئله های معلوم فی الدین بالضروره باشد، یعنی کافر شماریدنی کافران، کافر شماریدنی کافر اصلی. کافر اصلی ما به شما بیان کردیم، یهود، نصارا، یا که مشرکین، بت پرست، هندوس، یا که دین کنفو آفتاب پرست، مجوسی، یا که ملحد و کمونیست. تمامی اعتقاد و عقاید و دینی که مخالف دین و عقیده اسلام است و شرکیات است، در این حالت تمام اینها را تکفیر کردن به تمام و هر یک زنی مرد مسلمان واجب است. ببینید در این مسئله علمان بلکه تمام امت اسلام هم زن و هم مرد باید کافر را کافر گویند. اگر کافر نگویند این کفر است. اهل کتاب را باید ما کافر دانیم. یهود و نصارا کافر است، بودیست کافر است، بودیست کافر است، آفتاب پرست کافر است، خودش عینش مطلق کسی نباشد. در این حالت ما کفر مطلق نه، کفر عین میدیم. ملحدین کافر هستند، به خدایان، به الهان کافر هستند و تمامی کسانی که غیر الله را میپرستند و دینش دین گاو پرستی و خر پرستی و سنگ پرستی و آفتاب پرستی و درخت پرستی و مزار پرستی است، کافر است. و در این حالت هیچ کس حق ندارد که کافر نکند، همه باید کافر کند. یعنی در این حالت کافر کردن، تکفیر کردن، این هم به علما واجب است و هم به عامه مردم، من و شما، طالبین و غیر طالبین و تمام انسان های عادی مسلمان ها واجب است که دیگر انسان ها را، یعنی از این نمود، از این قبایل انسان ها که اهل کتاب یا بودیست یا دیگر ها هستند کافر بکنند. یا دومین نمودی که به هر یک انسان اینچنین امت اسلام تکفیر کردن این نمود هم واجب است. این دومین نمودش این است که هر کسی که آشکارا و علنا دین اسلام را ترک می کند مفارق الجماعه می شود و از اسلام به کفر اصلی باز می گردد، یعنی از اسلام به دین یهود یا نصارا باز می گردد، یا قسمی از دین را ترک می کند. می گوید که من در این مسئله به دین نصارا می گذارم، من در این مسئله، در این یا آن مسئله در دین یهودم، یا در دین مجوسی، یا در عقیده الهادی یا ملحدی، یا در عقیده قبر پرستی، یا در عقیده بودیستی هستم. در این نمود عقیده من دین اسلام را ترک میکنم، به اون نمود میگذارم. گوید آشکار و علنا دین اسلام را ترک کند، در این حالت هم به امت اسلام، هم به عامه و هم به علما، هم به عامه یعنی هم به زن و مرد و کسی که این مسئله را فهمیدیم معلوم به دین فی ضروره است، باید کافر شمارد، باید این نمودی کافران را کافر شمارد. اما در مسئله های عادی یا در مسئله های مختلفی، مسئله هایی که در وی مسئله اختلاف وجود دارد، یا مسئله هایی که در وی مسئله تعویل وجود دارد، یا مسئله هایی که در وی مسئله شبهه وجود دارد، در این مسئله تکفیر کردن حق علما هست، نه حق انسان های عادی. انسان های عادی بهترش احتیاج خوب است و این منهج البته دین و منهج اهل سنت و الجماعت است که انسان عادی که در این مسئله معلوم ندارد نباید تکفیر کند، اصلا از تکفیر کردن خودداری باید بکند. و البته از قسم دوم یعنی معلوم فی الدین به ضروره، بعضی از علما میگن تارک الصلات، کسی که تماما نماز نخوانده است، هیچ وقت نماز نخوانده است، آیا این کافر است یا نیست؟ در این حالت انسان نباید شبهه کند یا که نباید شک کند، این کافر است. علما و غیر علما میگن که این کافر است. البته مرجئه ها در مسئله نماز به نهایت شدیدی میکنن که کسی که یک سجده هم نکرد کافر نمیشد. این سخن غلط است، بلکه در این مسئله شیخ الاسلام ابن تیمیه سخن‌های را اجماع ذکر کردند که از صحابه و غیر صحابه که البته ترک کننده نماز عمدن یا غیر عمدن که همیشگی باشد، ابدی باشد، این کفر است. و این چنین دومین نمود تکفیر کردن که به همه ضرور است، یک انسانی که تماما عملی اسلامی را انجام نمیدهد، یک انسانی که هیچ عملی اسلامی را انجام نمیدهد،
نه نماز، نه روزه، نه حج، نه زکات، هیچ شکل اسلامی و هیچ نمود ظاهری و باطنی و عملی و قولی یگان عملی اسلام را از اون دیده نمیشد، لیکن فقط میگد که من مسلمانم، دیگه هیچی نمیشد، این هم کافر است. برای که من مسلمان هم تنها کافی نیست، باید عمل را انجام دهد. الا البته این شرط دارد، این سخن را یک بار ما نمیگوییم، این شرط و شروط، البته شرط و شروط دارد. خیلی که ما گفتیم شرط و شروطش این است که این انسان در بین مسلمان ها زندگی کند، در نزد مسجد باشد، علما در نزدش باشد، دوستهای مسلمان داشته باشد، اهل خانوادهش مسلمان باشد، از اسلام با خبر باشد و بعد از این هیچ عملی را انجام ندهد. اما اگر انسانی که در درون جنگل است یا در بین کافران است یا که نو مسلمان شده است یا که در یک جای زندگی میکند کافر بود مسلمان شد اما از اسلام خبر نرسید، این را گرچنده که هیچ عملی نکرد یا عملی کفری را کرد، ما کافر گفته نمیتوانیم، که البته در مسائل شروط التکفیر و موانع التکفیر صحبت کرده میشد. و این چنین مسئله شرک میبینید که یک این امت خود را مسلمان میداند و شرکیات را انجام میدهد، بمانند رافضه ها، بمانند شیعه ها و رافضه هایی که امروز وجود دارد. خود را اینها مسلمان میداند اما شرک را یک امری، یک کاری، یک فعلی ضروری میداند. در گردی قبرها طواف کردن، از قبر پرسیدن، وسیله گرفتن قبرها، معصوم شماریدن اونها و به اونها توکل کردن، به قبر ذبح کردن، این شرک است و اونها باید کافر گفته شود. بارک الله فیکم. پس این بود مسئله از متمات یا که کامل کننده مسئله تکفیر، و در حلقه آینده ان شاء الله سبحانه و تعالی به شما مسئله شرط های تکفیر، شروط التکفیر و ضوابطه و موانع تکفیر، من کننده های تکفیر کردن ذکر کرده میشد. لیکن باید علما میگن در این مسئله احتیاط وجود داشته باشد، یعنی زود کافر گفتن کسی و به تحقیق کافر گفتن خطری بزرگی دارد. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در حدیثی که امام بخاری و مسلم روایت میکنند میگویند: من دعا رجلا بالكفر او عدو الله فليس كذلك الا حار عليه. هر کسی که یک انسان دیگری را کافر گفت یا دشمن الله گفت، اگر این چنین نباشد، یعنی اگر این کافر گفته شما کافر نباشد، این دشمن الله گفته شما دشمن الله نباشد، خود انسان گوینده کافر یا دشمن الله میگردد. البته در اینجا کفر اکبر نیست، کفر اصغر است. یعنی گوینده کفر اکبر نمیشود، کفر اصغر میشود. کفر دون الکفر است، لیکن البته خطری بزرگ دارد. و این چنین این احتیاط شدن در تکفیر کردن دیگران، این منهج اهل سنت و الجماعت در قرآن عظیم و شان با کلام الله سبحانه و تعالی قطعا ثابت شده است. الله سبحانه و تعالی میگه: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولا تلقوا لمن القى الیکم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحیاة الدنیا. ای مؤمنان، هر آن کسانی که به شما سلام میدهد زود اون را تو کافر، یعنی تو مسلمان نیستی نگویید، یعنی زود کسی را کافر نگویید. اول شما تبیین کنید، اول شما حالت این انسانی که کافر میگویید اول بیاموزید که این انسان چه حالت دارد. اول پیش از این که کسی را کافر میگویید یا پیش از این که کسی را مسلمان نیستی میگویید بیاموزید، ببینید که این انسان چه حالت دارد، در کدام شرایط است و آیا مکره هست یا نیست. عموما بعد از این که شرایط و حالت و نمود این زندگی این انسان و نمود عملهای این انسان را میبینید، بعد از این حکم کنید. در حکم کردن شتاب نکنید. یعنی اصلی احتیاط کردن در حکم این در قرآن عظیم و شان است. این سبب این قصه وارد شدن آیات، یعنی سبب نازل شدن آیات هم این است که صحابگان رضی الله عنهم وقتی که یک مرد را دیدند که صاحب بزرگ گوسفند زیاد هست و به صحابگان السلام علیکم گفت و رفت، صحابگان گمان کردند که این مسلمان نیست، گفتند که این مسلمان نیست، این کافر است. و از همین حالت وقتی که کسی را کافر گفتند قتل اون حلال میشد، پول مال اون حلال میشد، این عملها را انجام دادن که حلال میشد. الله سبحانه و تعالی به صحابگان
به واسطه پیامبر تنبیه کرد که ای صحابگان این چنین به من و شما این تعلق دارد. ای مؤمنان، یک کسی را که شما نمیشناسید در بین مسلمان ها زندگی میکند، شما اون را کافر نگویید تا حالتی که به شما اثبات شود. پس در بین مسلمان ها زندگی وقتی که میکند، تمام انسان هایی که در منطقه مسلمان نشین زندگی میکند، اصل در اونها اسلام است. تا چیزی کفری را از اونها نبینیم و اونها را کفر نمیگیم. البته این منهج اهل سنت و الجماعت است که البته خوارج ها میگن که اصل در انسان ها کفر است.